33 26. خیر مسئله 33.26 چهارم اوراوین ماسکوفکینای صنفی 10 میگوید که حرارت گاز ایدئالی مساش 10 کیلوگرم یعنی مساش به ما معلوم موافق قانون ت برابری الفا و کوادرات وابستگی دارد. وابستگی حرارت از حجم موافق این قانون صورت میگیرد که در اینجا الفا به ما معلوم است برابر 2 کلوین تقسیم متر در درجه 6 یعنی این به ما معلوم است. معین کنید در اینجا میگوید که کار گاز را هنگام از 2 لیتر تا 4 لیتر وسیع شدن معین کنید یعنی به ما V1 و V2 معلوم هستند. اینچنین میو مسای مولیاری گاز میو به ما معلوم است 12 ضرب در درجهش مینوس 3 مسای مولیاری گاز به ما معلوم است. اکنون ما باید چی رو یابیم؟ ما باید کار گاز را هنگام وسیع شوی یابیم. می نویسیم کار گاز هنگام وسیع شوی موافق فرمولای دلتا ا یگان کار الیمنتری برابر است به P dV ifade کرده می شود. اگر ما کار را هنگام از V1 تا V2 وسیع شدن گاز یابیم پس ما در اینجا از هر دو طرف این معادله اینتگرال میگیریم. در اینجا کاری وسیع شوی ما از 0 تا یگان ا اجرا می شود. حجم باشد از یگان حجم V1 تا حجم V2 حجم گاز وسیع می شود. ولی در اینجا فشار ما از حجم وابستگی دارد. برای همین ما باید این وابستگی رو یافته آورده در اینجا گذاریم. یعنی فشار ما از حجم وابستگی دارد ما باید آن رو یافته در اینجا گذاریم و در اینجا ما نمیتوانیم فشار رو از تحت اینتگرال براریم مثل روند ایزوبری چون که در روند ایزوبری ما میتوانیم این رو براریم ای ما برابر میشد با P دلتا V ولی در اینجا ما نمیتوانیم چون که در اینجا فشار از حجم وابستگی دارد. این وابستگی رو ما با یاری انا همین فرمولی که خودی مسئله به ما داده است پیدا میکنیم. یعنی ما داریم T برابر الفا و کوادرات این چنین از فرمولای کلیپرون مندلیف PV برابر نیو ار T استفاده میبریم. از فرمولای کلیپرون مندلیف PV برابر نیو ار T استفاده میبریم و در جای T میگذاریم PV برابر است با نیو ار در جای T میگذاریم الفا و کوادرات. ببین در اینجا V داریم در اینجا V کوادرات معادله رو با V تقسیم میکنیم حاصل میکنیم که P برابر است با نیو ار الفا و یعنی ما در اینجا وابستگی P رو از V پیدا کردیم. انا همین رو آورده در فرمولای ما در فرمولای خودمون میگذاریم و حاصل میکنیم A برابر است با در اینجا اینتگرال از 0 تا A از دلتا A برابر است با A اینتگرال از V1 تا V2 در جای P میگذاریم نیو ار الفا و dV. در اینجا نیو در همین روند تغییر نمی‌یابد یعنی مقدار ماده دائمی است. ار دائمی یونیورسالی گاز هست الفا هم دائمی است. هر سه اینها از بس که دائمی هستند از تحت اینتگرال میتوانیم اونها رو براریم یعنی نیو ار الفا اینتگرال از V1 تا V2 داریم V dV اینتگرال V dV یعنی اگر ما اینتگرال x dx داشته باشیم این میشود x کوادرات تقسیم 2 باز با در نظر داشت یعنی همین حدودها یعنی ما داریم نیو ار الفا و کوادرات تقسیم 2 از حدودهایش از V1 تا V2 در اینجا برابر میشود با نیو ار الفا حدود بالایی طرح حدود پایانگی موافق قاعده نیوتن لیبنیتز V2 کوادرات تقسیم 2 طرح V1 کوادرات تقسیم 2 من هم 1 تقسیم 2 رو در اینجا می نویسم یعنی از قوس میبرم. این از مسئله 33 26 ماسکوفکینای صنفی 10 و قیمت های عددی رو خودتون میتوانید گذاشته حساب کنید. من در اینجا در جای نیو فرمولای نیو برابر m تقسیم m رو میگذارم یعنی در جای نیو من میگذارم m تقسیم میو یعنی که بعضی ها همین میو رو m کلان میگویند فرق ندارد m خورد تقسیم میو. این بود مسئله 33 26. بیایید یک باره مسئله 33 29 رو نیز میبینیم در اینجا. مسئله 33 29 مسئله 33 29
گاز از حجم 3 متر کوبی تا حجم 5 متر کوبی، یعنی در اینجا هم به ما V1 و V2 داده شده است. گاز از V1 تا V2 وسیع می شود. طوری وسیع می شود که فشار از حجم چنین وابستگی دارد: P برابر الفا طرح BV. ما باید چی رو پیدا کنیم؟ الفا و B در اینجا دومی هستند و به ما معلومند. بله، ما باید کار رو یابیم. باز همین طور می نویسیم که A برابر است به اینتگرال از P dV از V1 تا V2. وابستگی P از V در خود مسئله به ما معلوم است. میگذاریم P ما این الفا طرح BV، باز در اینجا این P dV. بله، P dV از V1 تا V2. یعنی در هر دو این مسئله ها فقط ما میتوانیم کمی متماتیک استفاده برده مسئله ها رو حل کنیم. یعنی اینها اونقدر مشکل هم نیستن. در اینجا قوس رو میکشویم، میتوانیم قوس رو کشوده بعد اینتگرال گیریم. یعنی در اینجا میشود الفا dV، اینتگرال الفا dV از V1 تا V2 طرح اینتگرال BV dV از V1 تا V2. یعنی اینتگرال سوما با سوما اینتگرال برابر است. اینجا ببینید که الفا دومی است. ما اون رو میتوانیم از تحت اینتگرال براریم. اینتگرال از dV این میشود خود V، ولی با حدود بالایی طرح پایانگی میشود V2 طرح V1. یعنی ما الفا رو میبراریم، اینتگرال ما میشود V2 طرح V1. یعنی اینجا در حال من مینویسم این میشود الفا V2 طرح V1. در اینجا باشد B دومی است، از اینتگرال میبراید از تحت اینتگرال. V dV میشود مثل مسئله بالایی V کوادرات تقسیم 2. باز با در نظر داشت حدودها این میشود B V2 کوادرات، یا اینکه B تقسیم 2 V2 کوادرات طرح V1 کوادرات. این است جواب مسئله 3329. قیمت های عددی این مسئله ها رو میتوانید خودتان گذاشته حساب کنید.